در 22مین برنامه نغمه‌های دل که اینک تقدیم می شود، سیاوش بیدکانی با آوای گرم خود غزلی نغز از شهدی لنگرودی را به همراه تار شورانگیز احمد هوشمند می خواند. اشعار ابتدا و انتهای برنامه به ترتیب از مولوی و رهیه معیری. آهنگ شور و شهناز. ضرب از رضا ترشیزی. صورتگر نقاشم، هر لحظه بتی سازم، وانگه همه بتها را در پیش تو بگدازم. صد نقش برانگیزم، با روح درآمیزم، چون نقش تو را بینم در آتشش اندازم. هر خون که ز من روید با خاک تو میگوید، با مهر تو همرنگم، با عشق تو انبازم. تو ساقی خماری یا دشمن هوشیاری، یا آنکه کنی ویران هر خانه که من سازم. جان ریخته شد با تو، جان ریخته شد با تو، وامیخته شد با تو. چون بوی تو دارد جان، جان را هله بنوازم. در خانه آب و گل بی توست خراب این دل. با خانه درآ ای جان تا خانه بپردازم. چون بوی تو دارد جان، جان را هله بنوازم. در هر نگهت مستی 100 جام شراب است. در هر نگهت مستی 100 جام شراب است. چشمان تو میخانه دلهای خراب است. زد شعله به جان چشم فریبای تو، هرچند برق نگهت زود گذر همچو شهاب است.
زیبایی گلهای جهان دیر نپاید، زیبایی گلهای جهان دیر نپاید. ای غنچه بزن خنده که هنگام شباب است. مغرور مشو این همه بر سوز خود ای شمع، چین سازش پروانه هم از روی حساب است. در هر نگهت مستی صد جام شراب است. در هر نگهت مستی صد جام شراب است. چشمان تو میخانه دلهای خراب است. زد شعله به جان چشم فریبای تو، هرچند برق نگهت زود گذر همچو شهاب است. در هر جهت مستی صد جام شراب، در هر جهت مستی صد جام شراب. چشمان تو میخانه دلهای خراب. یا
چشم فریبای تو برق نگه سود گذر همچو شهاب یا برق نگهت زود گذر همچو زیبایی گلهای جهان دیر نتاید ای ممکن بزن خنده که هنگام شباب مغرور نشو این همه در سوز خود ای شام که این سازش فرمانه از روی حساب یا
از اوج فلک دیده بر این خاک چو دیدیم که پهنای جهان نقش سراب ای مرغ شباهنگ مکن ناله که امشب یا مغرور مشو این همه بر سوز خود ای شمع، مغرور مشو این همه بر سوز خود ای شمع، چین سازش پروانه هم از روی حساب است. از اوج فلک دیده بر این خاک چو بستیم، دیدیم که پهنای جهان نقش سراب است. ای مرغ شباهنگ مکن ناله که امشب، از عمر مرا آرزوی یک مژه خواب است.
با عزیزان در نیامیزد دل دیوانه ام، در میان آشنایانم ولی بیگانه ام. از چو من آزاده ای الفت بریدن مشکل است، می رود با چشم گریان سیل از ویرانه ام. آفتاب آهسته بگذارد در این غمخانه پای، تا مبادا چون حباب از هم بریزد خانه ام. بار خاطر نیستم روشن دلان را چون غبار، بر بساط سبزه و گل سایه پروانه ام. آنچه به سمع رسید 22مین برنامه نغمه‌های دل بود که در استودیوی رادیو مشهد تهیه و تنظیم شده. امیدواریم پسندیده باشید.